عزل قفتي يا داود بشيداي مولا عزل قفتي يا داود بشيداي يا ربي الكيس عجب جانك صداي دارا عزل قفتي يا شيطان بحواس افتاده که مسلمان شداده پیش رو خواب سجده کنم علی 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 شغل هو الله ماله به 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 از سجره رو بکشم روی نشانم بده تا او به چشمانم روی نشانم بده تا هو بکشم وقت خلقت و خدا آینه در دستش بود چرا تو را مثل خدا کاملا از رو بکشم من که تردید ندارم چون خدایی کاره او نگو حیدر بگو او خود بگو او میکشم اهل شهر به من صحبت کن فرزد علی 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 علي
تیغ را بالا که بردی آسمان رنگش پرید تا فرود آمد زمین خود را کمی پایین کشید اگر پرستش حیدر گناه ما باشد چرا مشاهد شد در علی خدای همه حالیون